جلسه اتصال پله ها به کف رو در روید داریم. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. بچه اگر تا به این لحظه منو هنوز سابسکرایب نکردید لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید که به صورت روزانه آموزش های کاربردی و جامع نرم افزار روید آپلود میشه. همونطور که در ابتدای ویدیو خدمتتون گفتم امروز قرار اتصال پله رو به کف داشته باشیم، پس با دقت ویدیو رو مشاهده کنید و مرحله به مرحله پیش برید. بریم وارد روید بشیم، آموزش رو شروع کنیم. اینم از الان فعلا کل این باکس پله رو پاک میکنم، بهش احتیاجی ندارم. موردی که اینجا میخوام بهش اشاره کنم جالبه. بچه ها میریم وارد لول 1 میشیم. از تب آرکیتکچر سیو رو میزنیم. نمیخوام سیو کنم پروژه رو. روی کف مونولیستیک معمولی هم بذاریم که هیچ تنظیمات خاصی نداره و ادیت تایپ رو بزنیم، دوپلیکیت بگیریم و اوکی کنین. هر اسمی که لازم بود بهش بدید و اینو میذاریم روی 30 سانت. مینیموم رای ویدث رو میذاریم روی 1 و 20 و وارد ران تایپ میشیم. تریت داره، رایزر داره. بریم یه سنگ یا یه سرامیک بهش بدیم. فکر میکنم قبلا اینجا تولید کرده باشیم استون رو. نکردیم، پس بریم کرییت رو میزنیم. کرییت و رینیم میزنیم، بهش استون میدیم، استون، و وارد asset ها میشیم. اینجا استون رو چک میکنیم. و از اینجا یه مدل استون انتخاب میکنیم، بهش میدیم. بیاین این دفعه ماربل انتخاب کنیم. اوکی میکنیم، اپلای و اوکی. به رایزرمون هم همون استون رو میدیم، ولی چیکار میکنیم؟ کل متریالش رو از ستش رو دوپلیکیت میگیریم، یه اسم بهش میدیم. میتونیم بذارید اسمش رو رایزر استون و میریم متریالش رو عوض میکنیم. یه استون وایت بهش میدیم که همخونی داشته باشه و جذابیت خودش رو هم داشته باشه. اوکی میکنیم، اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. ضخامت ها رو، تیکنس ها رو تنظیم میکنیم. اینو میذاریم رو 5 سانت. رایزر رو میذاریم روی 3 سانت. اوکیه. نویزینگ بهش دادیم روی 30 میلیمتره و به هر طرف چرخیده، ولی من میخوام بذارم روی فرانت اونلی. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و اوکی میکنیم. کاری که میکنیم شروع به ترسیم پله ها میکنیم. وارد یکی از الیویشن ها میشیم. بریم وارد نورس بشیم. خب این بهتر. همینطور آلردی پله هامون به لول 2 نرسیده. وارد لول 1 میشیم، یه پله اضافه میکنیم، دوباره وارد نورس میشیم. میبینین وقتی رایزر داریم برای آخرین پله رایزر از سطح لول بالا میزنه. به خاطر همینه که میگم end with رایزر رو بردارید. کاری که میخوام اینجا انجام بدم اینه که وارد لول 2 میشم. خب این پله رو اوکی میکنم، یه فلور روی لول 2 ترسیم میکنم.
فینیش. روی لول 1 هم میتونیم فلور داشته باشیم. یه فلور هم لول 1 ترسیم میکنم. میتونیم بزرگترش هم بکنیم. اوکی فینیش. بریم تو 3D. اتفاقی که اینجا افتاده اینه که ترید آخر رفته تو دل فلور، ولی اینجا کاملا درسته. ببینید توی لول 1 وقتی میچرخونم نگاه کنید کف کن و وارد از کف شروع شده و امتداد داشته تا لول 2، ولی وقتی به لول 2 رسیده با اینکه کفمون در جای درستی ترسیم شده، وقتی به نورس میریم ببینیم کفمون دقیقا در جای درست ترسیم شده. میبینیم که پله رفته تو دل کف طبقه دوم. حالا این تریتیه که من بهتون یاد میدم و تا آخر پله رو ادامه بدیم. برای این رفع این مشکل وارد لول 2 میشیم، فلور رو انتخاب میکنیم، ادیت باندری رو میزنیم و پیک لاین رو برمیدارم. ببینید لبه های این پله رو من پیک میکنم، تریم رو میزنم و تریم میکنم و اوکی. الان که وارد 3D بشیم میبینید که چقدر جذاب، اصولی و کارآمد ما تونستیم پله رو به کف وصل کنیم بدون اینکه هیچ مشکلی داشته باشیم. از کف لول 1 شروع شده و به کف لول 2 ختم شده و تعداد پله هامون، دیزایر نامبرمون و اکچوال نامبرمون با همدیگه برابره. پس این مورد رو به خاطر داشته باشید. اینم از پایان این جلسه. بچه ها در این جلسه بهتون آموزش دادم که چجوری مشکل اتصال پله به کف رو برطرف کنید و همچنین نکات مهمی در طول آموزش گفته شد. دوستان تمرین فراموش نشه که تمرین مهمترین بخش یادگیری هر نرم افزاریه، مخصوصا نرم افزار رویت که نرم افزار روز دنیاست و تقریبا در تمام شرکت‌های معماری دنیا از نرم افزار رویت استفاده میشه. همچنین یکی از نرم افزارهای بسیار مهم در سیستم بیم هست و اگر شما روش تسلط کافی داشته باشید مطمئن باشید که در پروژه هاتون پیشرفت چشمگیری خواهید داشت. اگر در هنگام مشاهده ویدیو سوالی داشتین، سوالی براتون پیش اومد، حتما کامنت کنید، من پاسخگو هستم. با لایک هاتون به من انرژی بدید و اگر این ویدیو براتون مفید بود حتما برای دوست مهندستون شیر کنید که با این کار به من هم بسیار کمک میکنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.